قبل از اینکه کسی شخصیت تو رو بشناسه، یه نسخه خاموش از تو رو میبینه. تا حالا شده کسی وارد یه اتاق بشه و قبل از اینکه حتی یه جمله بگه توجهت بهش جلب بشه؟ مغز انسان در چند ثانیه اول برداشت اولیه‌ای از تو به وجود میاره. این برداشت فقط از حرف‌هایی که میزنی نیست، بلکه از مجموعه‌ای از نشانه‌های کوچیک شکل میگیره. مثلا نحوه ایستادنت، آیا قامتت باز و متعادله یا شونه‌هات افتاده است؟ سرعت حرکتت، آیا با آرامش حرکت میکنی یا همیشه دستپاچه‌ای و عجله داری؟ حالت چهرت، آیا چهرت آرام، قابل نزدیک شدن، قابل اعتماده یا همیشه درهم یا تنش برانگیز و برآشفته است؟ تماس چشمی، آیا هنگام سلام کردن واقعا طرف مقابل تو میبینی؟ یا مدام داره نگاهت فرار میکنه؟ آیا ممکنه بعضی از آدم ها توی اون فضا از زیر بار سنگینی نگاه تو در حال فرار کردن باشن؟ نوع لباس پوشیدنت، نه از نظر قیمت لباس بلکه از نظر تمیزی، هماهنگی و احترام به موقعیتی که در اون داری حضور پیدا میکنی و حتی رایحه‌ای که با خودت وارد یک فضا میکنی. بوی بدن، بهداشت فردی و استفاده متعادل از عطر بخشی از احترامیه که به خودت و دیگران میگذاری. همه اینها قبل از اولین جمله در حال صحبت کردن و معرفی تو به دیگران هستن. در دنیای رفتار و اتیکت ما میگیم قبل از این که تو حرف بزنی چگونگی حضورت داره با دیگران ارتباط برقرار میکنه و این دقیقاً همون چیزیه که من اسمش رو میگذارم حضور. امروز میخوام در مورد یکی از مهمترین مفاهیمی صحبت کنم که به نظر من مسیر زندگی خیلی از آدم‌ها رو تغییر میده. سلام، من امیر حسین هستم و اینجا رادیو رفتار. در این کانال ما در مورد 3 ستون رشد شخصیت انسان صحبت میکنیم. 1. بدن، 2. رفتار و 3. چگونگی حضور. و این ویدئو اولین درس از این مسیره. بخش اول، احترام از چه لحظه‌ای شروع میشه؟ خیلی‌ها فکر میکنیم احترام از لحظه‌ای شروع میشه که شروع به صحبت کردن میکنیم، اما در واقع اولین برداشت خیلی زودتر از اینها شکل میگیره. وقتی کسی تو رو برای اولین بار میبینه، قبل از اینکه محتوای حرفاتو ارزیابی بکنه، چیزهای دیگه ای رو از ناخودآگاه تو دریافت کرده. نحوه ایستادنت، سرعت حرکتت، حالت چهرت، آرامش یا برآشفتگی حتی روح و جسمت، تماس چشمیت. اینها پیام هایی هستن که بدون کلام منتقل شدن و این پیام ها روی برداشت اولیه آدم ها اثر میگذاره. بخش دوم صحبتامون میخوایم در مورد 3 اشتباه رایج حرف بزنیم. اشتباه اول عجول بودنه. آدمی که مدام عجله داره ناخودآگاه احساس اضطراب رو به دیگران منتقل میکنه. منظورم کند بودن نیست، منظورم عجله‌ایه که از بیقراری میاد، از بی‌برنامگی و بی‌حوصلگی میاد. گاهی فقط کمی آهسته‌تر راه رفتن یا قبل از پاسخ دادن یک مکث کوتاه کردن تصویر متفاوتی از ما تو نظر دیگران ایجاد میکنه. اشتباه دوم نیاز به تایید گرفتن و تایید شدن توسط دیگرانه. وقتی تمام توجه ما صرف این میشه که دیگران در مورد ما چه فکر میکنند، ناخودآگاه حضورمون رو ضعیفتر میکنه. آدم‌های با شخصیت، آدم‌های با حضور واقعی لازم نیست دائما خودشون رو اثبات کنن.
اونها بیشتر روی کیفیت رفتارشون تمرکز میکنن تا جلب تایید گرفتن از دیگران. اما اشتباه سوم ناهماهنگیه. فرض کن کسی بدن ورزیده‌ای داره اما با کارکنان یه رستوران با بی احترامی رفتار میکنه، یا فردی بسیار مؤدبه اما از نظر سلامت و رسیدگی به خودش، از نظر تناسب اندام و حتی بوی بدن کاملا غافل بوده. این ناهماهنگی باعث میشه تصویر اون در ذهن دیگران ضعیف جلوه داده بشه. حضور زمانی شکل میگیره که اجزای شخصیتت با هم هماهنگ باشه. بخش سوم 3 تمرین عملیه که میخوام با هم دیگه کار بکنیم. تمرین اول: امروز هر بار که وارد یه فضا شدی، قبل از صحبت کردن یه نفس عمیق بکش و محیط رو نگاه کن. تمرین دوم: در اولین گفتگو امروزت قبل از جواب دادن فقط 1 ثانیه مکث کن. نه برای نمایش، برای اینکه پاسخت و انتخاب واژگان و کلماتت آگاهانه باشه. تمرین سوم: به جای اینکه فکر کنی چطور خودم رو ثابت کنم، از خودت بپرس چطور میتونم کیفیت این گفتگو رو بهتر کنم. همین تغییر زاویه نگاه رفتار تو رو تغییر میده، چه در خودت و چه در نگاه دیگران. اگر بخوام صحبتامون رو جمع‌بندی بکنم، باید بگم که تمام این ویدئو در این جمله خلاصه میشه که حضور چیزی نیست که با بلندتر حرف زدن یا جلب توجه به دست بیاد. حضور نتیجه هماهنگی بین بدن، رفتار و ذهن توه و این دقیقاً همون مسیریه که ما میخوایم در رادیو رفتار دنبال کنیم. حالا دوست دارم شما هم نظرتون رو به هم بگید. به نظر شما وقتی برای اولین بار کسی رو میبینید، کدوم عامل بیشتر روی برداشت اولیه شما اثر میذاره؟ زبان بدن اون آدم، نحوه صحبت کردنش، یا رفتارش با دیگران؟ خوبه که نظرتون رو برام کامنت کنید و ازش مطلع بشم. هدف ما این نیست که دیگران رو فریب بدیم یا تصویری مصنوعی از خودمون بسازیم. تمام چیزهایی که دربارشون صحبت میکنیم برای نقش بازی کردن نیست. اگه لباس مناسب میپوشی به خاطر احترام به خودت و دیگرانه. اگه به بهداشت و رایحت توجه میکنی برای ایجاد احساس راحتی در اطرافیانته. اگه صاف نیستی برای نمایش قدرت نیست، چون این حالت هم به سلامت بدنت کمک میکنه و هم پیام آرامش و اطمینان به دیگران منتقل میکنه. ما در رادیو رفتار به دنبال ساختن یک تصویر نیستیم، به دنبال ساختن یک شخصیتیم و وقتی شخصیت ساخته شد، حضور نتیجه طبیعی اون خواهد بود. بنابراین رفتار از لحظه‌ای که شروع به صحبت میکنی دیده نمیشه. حضور از لحظه‌ای که دیده میشی آغاز میشه. اگر این سبک ویدیوها و محتوا براتون مناسب بود و احساس کردید که میتونه مفید واقع بشه، خوشحال میشم که به رادیو رفتار ملحق بشید و اگر احساس میکنید دوستانی دارید که از این موضوعات ممکنه لذت ببرن و ازشون استفاده کنن، با اونها هم به اشتراک بگذارید. تا ویدیو بعدی، مراقب بدن، رفتار و حضورت باش.